سلام. امروز اومدم مقبره نادرشاه افشار بزرگ تو شهر مشهد. یکی از بزرگترین و موفقترین پادشاهان ایران هستن که سلسله افشاریه رو بذار مجسمش هم نشون بدم. سلسله افشاریه رو به وجود آوردن و یکی از موفقترین پادشاههای ایران بودن. بریم ببینیم چه خبره. اونطور که معلومه تو دوره نادرشاه افشار تاریخ نگاری صورت می‌گرفته و کسانی بودن که تاریخ رو می‌نوشتن که حالا اینجا هم توضیح داده که این تاریخ نگاری عصر افشاریه واقعا یه موضوع خیلی خیلی مهمی بوده که وضعیت‌ها و شرایط جنگ، پیروزی‌ها، شکست‌ها و تمام این اتفاقات رو مکتوب نوشته بشه. میرزا مهدی خان استرابادی هم منشی نادرشاه افشار بوده که شرایط و 18 سال با نادرشاه افشار بوده و تمام شرایط جنگی و اوضاع احوالات رو همونطور که اینجا میبینید به رشته تحریر در می‌آورده که تو تاریخ ثبت بشه. خنجرها و سرنیزه‌های مختلف که تو جنگ استفاده می‌شده در دوره نادرشاه افشار. اون چیزی که خیلی جالبه اینه که اون موقع ارتش به 4 دسته تقسیم می‌شده که سوار نظام، پیاده نظام و توپچی و مهندس بودن. این کاتگوری در حال خودش خیلی جالبه که توی اون دوره حداقل یه تعریف مشخصی از وضعیت ارتش جنگ و جنگجوها وجود. حالا از اونجایی که تو این بنرم می‌بینیم میگه که یکی از دلایل موفقیت‌های نادرشاه افشار رسیدگی به امور ارتشی‌ها بوده و از هر قوم و ملیتی هم این ارتشی‌ها رو می آورده و به امورشون به خوبی رسیدگی می‌کرده. ببین الان اینجا بذار من پیدا بکنم اینا هندی بوده، ازبک بوده، گروجی بوده، ارمنی بوده و ترکمان و غیره حضور پیدا میکردن و از همه مهمتر اینه که به امور عائله‌ای آنها رسیدگی میکردن. به خاطر همین یه ارتش سر پا و سر حال و دل درست داشته همیشه. زره و کلاه خود به همراه زین و چکمه و سپر و اینها. این یک جنگجوی ارتشی سوار نظام توی دوره نادرشاه افشار این تجهیزات رو به همراه خودش داشته. شمشیر هم که اون بالا می‌بینید، تپانچه سرپو، تفنگ‌های سرپو، ساعدبندهای فلزی و تفنگ‌های بسیار لوکس و طلاکوبی که توی اون دوره حالا بسته به مقامی که داشتن از این تفنگ‌ها و تپانچه‌ها استفاده می‌کردن. یه نقاشی بسیار قوی از جهانگشایی‌های نادرشاه افشار. اینها تبرزین‌های طلاکوب شده تو دوره نادرشاه افشار هستش که اون دوره واقعا پرداخت فلز خیلی سخت بوده و واقعا یه صنعت سطح بالایی محسوب می‌شده دیگه. اینا از اون دوره مونده و بسیار شکیل و زیباست. توپ‌هایی که در زمان جنگ‌های مختلف نادرشاه افشار، توپ برنجی سرپر البته نام داره، جز سلاح‌های گرم حساب می‌شده و در دوره قاجاری هم استفاده می‌شدن این توپ‌ها. دو نوع بودن، دژکوب بودند و توپ برنجی سرپر. این گلوله‌هاشون هم اینجا همونطور که دارید می‌بینید شمشیرهای فولادی که در دوره افشاریه استفاده می‌شده. پایین هم خنجرها هستن. شکل و شیپ و شمایلشون این شکلی بوده. اینا شمشیرهای نادرشاه افشار بودن با غلاف چرمی و غالبا هم جنس دسته های اونها از استخون بوده.
شمشیر از جنس فولاد باز دوره افشاری استفاده می شده و این جزء هدایایی که از طرف مردم داده شده به نمایش افشاری. کلاه و زرت، کلاه و زرت و در قلب مشهد درست در نزدیکی حرم امام رضا بنای باشکوه تاریخی قرار داره که یادآور یکی از پرآوازه ترین پادشاهان تاریخ ایرانه. مقبره نادرشاه افشار، آرامگاه فرماندهی که تاریخ اون رو به عنوان ناپلئون شرق به یاد میآورد. نادرشاه افشار بنیانگذار سلسله افشاریه تو قرن 18 میلادی با قدرت نظامی بی‌نظیرش تونست ایران رو از هرج و مرج نجات بده، افغانستان رو پس بگیره و حتی تا دروازه‌های دهلی پیش بره. اما سرنوشت او همچون بسیاری از فاتحان تاریخ پایانی تراژیک داشت. پس از سالها جابجایی پیکر نادر سرانجام در سال 1336 هجری شمسی به همت انجمن آثار ملی و طراحی استاد هوشنگ سیحون بنایی در خور شأن این سردار ایرانی ساخته شد. معماری این آرامگاه ترکیبی از سنت و نوآوری سنگ تراشی‌های خشن، سقف‌های بلند و استفاده از سنگ گرانیت مشکی و خاکستری حس صلابت، خشونت و جنگ و غرور تاریخی رو به بیننده القا می‌کنه. ساختمانی با 6 ستون قطور و ساده که پیکره اصلی مقبره رو شکل میده، گویی یادآور قدرت و اقتدار نادره. اما یکی از شاخص‌ترین بخش‌های این مجموعه مجسمه عظیم و چشمگیر نادرشاه سوار بر اسبه. این تندیس که به دست استاد ابوالحسن صدیقی یکی از بزرگترین مجسمه سازان معاصر ایران شناخته شده، نادر رو در حالتی فرمانده‌وار و سرافراز نشون میده، سوار بر اسب، شمشیر به دست و در حال رهبری سپاه. در پایین‌تر 3 سرباز ایرانی با لباس‌های دوره افشاری دیده میشن که نماد همراهی ملت با رهبرشون هستن. ارتفاع مجسمه به بیش از 6 متر میرسه و بر سکوی سنگی قرار داره. ترکیب اون با معماری اطراف نمایی با شکوه به مجموعه بخشیده و به یکی از نمادهای شهر مشهد تبدیل شده. مقبره نادرشاه تنها یک آرامگاه نیست، موزه‌ای از اسلحه‌های دوره افشاری، اسناد تاریخی و نقاشی‌های از نبردهای مهم اون همونطور که دیدید نیز در این مجموعه قرار دارد که بازدید کنندگان رو با تاریخ نظامی و فرهنگ ایران آشنا می‌کنه. این مکان نه تنها یادبودی از یک شخصیت تاریخی بلکه آینه‌ای است از غرور ملی، هنر معماری معاصر و تلفیق زیبای تاریخ و فرهنگ ایرانی. نادرشاه افشار رو می‌توان چهره پیچیده و کم نظیر در تاریخ ایران دونست، فرماندهی که با شمشیرش مرزهای ایران رو از نو ترسیم کرد و با ارادهش نام ایران رو تا دوردست‌ها طنین انداز ساخت. اگرچه دوران سلطنتش کوتاه و پایانش تراژیک بود، اما یاد او همچنان چون تندیسی سنگین بر پیکره تاریخ ایستاده، نه فقط به خاطر فتوحاتش بلکه به خاطر غروری که به ایرانیان بازگرداند. او فاتحی بود که تاریخ نه با شکست‌هایش که با هیبت و جسارتش به یاد می‌آورد. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. اگر طرفدار ویدیوهای مربوط به هوانوردی و ایرانگردی و جهانگردی هستید، کانال من رو داشته باشید. به امید موفقیتتون.